با سلام. آموزش فارسی کردن سایت فارکس فکتوری رو میخوام بهتون یاد بدم. حالا شاید قبلا آموزش هایی بوده که توی خود فایرفاکس چون یه افزونه است میخوایم باهاش کار بکنیم برای سایت های دیگه، ولی خب با این مضمون که بخواید تو یوتیوب یا فارسی سرچ کنید که فارسی کردن سایت فارکس فکتوری من چیزی پیدا نکردم، گفتم حالا بذارم براتون اگه خواستین استفاده کنید. خب این مرورگر ما فایرفاکس هستش. الان سایت فارکس فکتوری رو می‌بینیم که تمام موارد به صورت انگلیسی هست. حالا شما میتونید از سایت گوگل ترنسلیت هم استفاده کنید که حالا یه قسمتی رو برداریم ببرین اونجا ترنسلیت کنیم و استفاده کنیم. ما تو این قسمت یه افزونه اضافه میکنیم، اینجا سرچ میکنیم که ترنسلیت. اینجا انواع افزونه ها هستش نسبت به نیازی که داریم میتونید از کدوم استفاده کنیم. افزونه که حالا خودم استفاده میکنم اینه و این قسمت اد فایرفاکس رو میزنیم. حتما دقت کنید این قسمت این افزونه که اضافه میکنید چه دسترسی ازتون میخواد. حالا افزونه ای نباشه که حالا مخرب باشه یا مواردی که به اطلاعاتون دست پیدا بکنه. اوکی، خب تو این قسمت تنظیمات افزونه هست که میگه به چه زبونایی میخوای صفحاتی که داری ترجمه کنی، که ما حالا تارگت اولمون رو تغییر میدیم و میذاریم فارسی یا پرشین و حالا چیزای دیگه هم که خودتون خواستین میتونید شخصی سازی کنید. خب اینم میبندیم، اینم لازم نداریم. خب الان تو این قسمت اگه نگاه کنید یه دونه این آیکون و این آیکون اضافه شده. ما فقط لازمه که اینو روی پرشین قرار بدیم. سایت همون لحظه به صورت فارسی تمام موارد به ما نشون میده، تولید سندی ایتالیا که حالا خودتون میبینین و بقیه استفاده هایی که الان این افزونه توی تمام سایت هایی که هستش میتونید ازش استفاده بکنین و خیلی کاربردی و در این حال خیلی ساده است. ایشالله به کارتون اومده باشه و مفید واقع بشه. با تشکر.